کار پایانی من که در واقع برای دانشکده ساخته بودم و ممتاز گرفت فیلمی بود به اسم گرگور برداری. گرگور تورایی که در جنوب هم هست و بند که ما دیدیم خب خیلی اسم پیچیده‌ای میشه، ترجمهش کردم به ماهیگیری، که اتفاقا این ماهیگیری رو چندی پیش حالا دوستان لطف کرده بودن تو موزه هنرهای معاصر یه جشن تولدی برای من گرفته بودن. من گفتم درست 50 سال از اون زمان گذشت و دوست دارم که این فیلمی رو که 50 سال پیش به عنوان دانشجو ساختم ببینید و دادم اینجا. با دوستان زیرنویس کردیم، نمایش دادن و برام جالب بود که فردا پس فرداش به من چند تا از بچهای فیلمساز، از دوستان فیلمساز گفت که سینه چرا اون راه رو ادامه ندادی؟ گفتم که شاید اشتباه کردم، به دلیل اینکه من همیشه معتقد بودم که ما باید نوعی از سینما رو به وجود بیاریم که در عین حال که با مردم ارتباط فرهنگی خوب برقرار میکنه و اون در واقع سلیقه فرهنگی رو ارتقا میده، در عین حال خارج از ایران هم بتونه معتبر باشه. اینی که یا این یا اون برای من یه مقداری غریبه بود. متوجه هستید؟ فیلم های اولیه من که خودم ساختم تو ایران مثل شرح حال و مثل سردی آهن و غیره که اواخر باز دوباره بچهای نسل‌های جوان نشون میده که من اون وقت خیلی مدرن فکر میکردم. به قول یکی میگم من کارهای تو رو تعقیب کردم، همه فیلم‌ها بعد از 30-40 سال تازه کشف شده. میخوام مسائل اجتماعیمون رو بگم. یه آدمی به خیال خودش شاید اول شده، متوجه هستی چی میگم، یه حالت اینجوری. در ضمن همون سالم ازدواج کردیم و با خانمم آمدیم به ایران. هیچ جای دیگری نبود، فضای فیلم فارسی معروف پذیرای امثال من نبود. متوجه؟ تلویزیون ملی هنوز راه نیفتاده بود، داشت راه میافتاد. کانون پرورش فکری که اصلا نبود. متوجه هستی چی میگم؟ تنها جایی که میشد کار کرد وزارت فرهنگ و هنر بود. به این ترتیب در سال 46 که من آمدم رفتم به وزارت فرهنگ و هنر که سال قبل از من یعنی یکی دو سال قبل از من آقای طیاب آمده بود و از اون طریق یادم وقتی من رفتم کسانی که در وزارت فرهنگ و هنر قبل از من بودن هجیر داریوش بود، کامران شیردل بود، منوچهر طیاب بود که حالا اونایی که فعلا شناخته شدن. مدیر کل وزارت فرهنگ و هنر سینماییش آقایی بود به اسم دکتر حشمتی. گفتش که همه این مدارک و غیره‌ای که داری به درد ما نمیخوره، برو سر پله ها وایسا، این کارمندایی که صبح وارد میشن یه فیلم ازشون بساز. خب من خیلی بهم برخورد. ما رفتیم اونجا مثلا همه این اتفاقا، حالا میگه برو سر پله ها. گفتم که من اجازه بدید یکم فکر کنم. من به هر حال برای اینکه شما در واقع بتونم وارد بشم یه فیلم 5 تا 10 دقیقه میسازم. گفت فکراتو بکن. اون زمان هنوز این لحاف دوزای دورگرد بودن. فکر کردم راجع به یکی از اینا یه فیلم بسازم.
و به این ترتیب شد یه فیلم 8 دقیقه‌ای که خیلی خاطره داره حالا، ولی به اسم آوایی که عتیقه می شود. از شانس خوب یا بد، نمیدونم کدوم یکیش، این فیلم گرفت. خب حالا یه اتفاق جالب اینجا افتاده که من هنوز که هنوزه این رو حتما لازم به تکرار میدونم. امثال من با فرهنگی که اون زمان در سینمای متداول جاری بود و خب بعضیا مثلا مثل گلستان یه دفعه میامد خشت آینه رو میساخت، تک و توک بود، ولی اگه میخواستی وارد حرفه سینما بشی، اون فرهنگی رو که ما آموخته بودیم، نسلی رو که برگشت، براش قابل استفاده نبود، اصلا کاری باش نداشت. متوجه هستی؟ از یه طرف نمیتونست بگه اینا فیلم ساختن بلد نیستن، از یه طرف باید مهری میخورد که یعنی آقا اینا به درد ما نمیخورن. که الان میبینم، الان باز دعوتم کردن، میبینم که فیلمای 45 46 سال پیش من و این جوانایی که علاقه من به سینما میگن آقا اینا چقدر مدرن بود فلان. خب من فکر میکنم یه اشتباه بود. ما متاسفانه حالا نظر فرهنگی صحبت میکنیم، خودمون از درون اون چیزی که داریم، من دیگه تموم شد، از هیچ کسی چی نمیخوام، نه اینو بدون از درون اون چیزی که داریم کشف نمیکنیم و پرورش بدیم، صبر میکنیم اگه دیگران کشفش کردن بعد میگیم ما هم هستیم. متوجه هستید؟ از درون این اتفاق نمیفته. من اینو الان سرنوشت یه جوون میدونم، جوون فیلمساز که برای اینکه بتونه در واقع خودشو رو پا نگه داره، در نهایت اون چیزی که ذهنیت واقعیش بود رو نتونست اون گونه که میخواست ادامه بده. بگذاریم. از شانس خوب یا بد من اون فیلم گرفت. بعدن هم یه فیلم دیگه ساختم که گم شده است هنوز، راجع به هنرمندای ایرانی که اون از بین رفت. بعدن یه فیلم ساختم آن سوی هیاهو که راجع به بچه‌های ناشنوا بود که در مدرسه باغچبان چیز میکردن، در آموزش میدیدن. در اون فیلم ورود سهراب شهید ثالث به سینمای ایران بود به عنوان دستیار من. هنوز که هنوزه اون فیلم وجود داره و سهراب هم تو صف اتوبوس دیده میشه. اون فیلمم اون زمانی که سینمای ایران اصلا جایزه‌ای نمی‌برد و کسی نمی‌شناخت و اینا، 2 جایزه برد. یکی از هیئت داوران بین‌المللی توی جشنواره کودکان نوجوانان و یکی از آرشیو فیلم ایران که مال فرخ غفاری بود. به این ترتیب مهر مستندساز رو به ما زدن. من با مستند هیچ مشکلی نداشتم، ولی اگر قرار بود مستند مانع از این بشه که حالا این فیلمنامه‌هایی که من رو بهتون نشون میدم ساخته بشه، بعد میگم آقا ربطی نداره، من اگه مستند میسازم به جای خود، ولی من اصلا با ادبیات آمدم تو سینما. متوجه هستی چی میگم؟ بگذاریم. جنیک پاشو دختر دریایی چه احساس کرد؟ به این ترتیب توی فرهنگ و هنر من چند سالی سعی کردم که اگر بتونم فیلم سینمایی هم بسازم. منتها شاید دفعه پیش گفتم در واقع نشدش هم خیلی ساده است. یعنی یادمه که الان هی صحبت بشه راجع به کوروش فیلم ساخته بشه. من درست بعد از جشن‌های 2500 ساله‌ای که اون زمان بود با وزیر فرهنگ و هنر رفتم پلوش و گفتم که ببینید اگر الان ما راجع به کوروش فیلمی بسازیم همه وسایلش حاضره، از پرچم و اسب و لباس و عرابه و همه اینا هست. فیلممون 1/5 یعنی 1/5 میشه خرجش به نسبت اونی که بخواد همه اینا ساخته بشه. یک داستانی رو هم نوشتم که از کتاب تربیت کوروش داشتم، نوشته کسنوفون، به اسم پانتئا که زن پادشاه شوش بود، به اسم آراسپ در جنگ با کوروش شکست میخوره، فراری میشه و تمام حرمش و در واقع هر چی داره در اختیار کوروش قرار میگیره. اولش که نوشتم و گفتن خیلی خوب و اینا، باز چه اتفاقی افتاد که من این اتفاقا رو همیشه تجربه کردم که بهانه خیلی در واقع مسخره‌ای آوردن که شما فکر میکنید چه کسی بتونه، کدام بازیگر شأن آن را دارد که نقش کوروش رو بازی کنه. اینو حالا نوشته بودن.
خلاصه نشد اون. فیلم سینمایی دیگری که قبل از انقلاب میخواستن بسازن و باز نشد افسانه شهر سفید بود. داستان همین شهرک دریا کنار بود که تازه ساخته شده بود و درختها هم همه کوتاه بود. به این ترتیب شهر کاملا سفید بود. یکی دیگه بود باز عشق در کوچه آفتابی بیدرخت که اون رو هم وقتی خواستم بسازم درست مصادف شد با اون سالی که آقای بیضایی فیلم رگبار رو ساخته بود. بعد دیدم شباهتایی هست. منم یه اخلاقی دارم، اگه کارم شبیه مال یکی دیگه باشه فوری فاصله میگیرم. این بود که اون هم موند. به این ترتیب قبل از انقلابم این نبود که من کوششامو نمی‌کردم، گرچه به شهید ثالث گفته بودم من اولین فیلم سینماییمو 40 ساله که شدم میسازم. اما خب نشد. زنگ نمیزنه. عیب نداره، پیمانه. این دست تمام شه. مگه میذارن؟ سلام. 100 دفعه گفتم با اون کفشای گلیس لغت به در نزن. آقا هر کی زنگ زدم کسی در وا نکرد. در این فاصله من برای انجمن اولیا و مربیان فیلم‌های مختلف می‌ساختم، مثل پسر، پدر و مادر، سرگردانی بچه‌ها میان فرامین خدا و رفتار ما، فعل مجهول، فرار، خط‌خوردگی، سکوت رنگین، چرا بچه من، یک سری فیلم بود. مهم در مورد این فیلم‌ها اون چیزی است که میخوام مطرح بکنم. اینها از اولین فیلم‌هایی بودند که با بازیگران، یعنی با نابازیگران غیر حرفه‌ای در فضاهای واقعی کار می‌شدند. دلیلش هم فقط این بود که خود مسئول انجمن اولیا و مربیان خانم دکتر آصفی میگفت ما می‌خوایم اینا شکل خود همین مردمی باشن که فیلم‌ها رو می‌بینن. در واقع آرتیست فکر نکنن خب اون آرتیست است داره اینو بازی میکنه، همین مردم باشن. و به همین دلیل من خیلی از اون فیلم ها آموختم. اون خیلی مهم بود و گفتم هیچ جا هم ذکر نمیشه و کم دیده شده به دلیل اینکه اونا هیچ کدوم مسئله یعنی هیچ کدوم حجاب ندارن. متوجه هستید؟ و بعد از انقلاب کاملا ماجرا در واقع محجور موند. به هر حال پس از یک طرف سینمای مستند حرکت میکرد، از یه ور این فیلم های داستانی که در فضاهای واقعی با نابازیگرا و غیر و غیر. و همه اینا در واقع نقشه ما این بود که سرمایه رو جور بکنیم که بتونیم به طور مستقل فیلم بسازیم. این فیلم های داستانی روی اغلبش نوشته شده پلاتو 16، برای اینکه ما فیلم ها رو 16 میلیمتری میگرفتیم و 4 نفرم بودیم. من بودم، مرحوم قوانلو بود به عنوان مدیر فیلمبرداری، آقای عباس محمدی نام بود مدیر تولید بود، آقای علی اصغر اسکندری بود که کارهای فنی و نور و اینا رو انجام میداد. جمع و جور با هم کار میکردیم و خب این فیلم ها از 3-4 دقیقه تا 55-6 دقیقه بود. اون 3-4 دقیقه یا رو توی جلسات تربیتی برای استادای دانشگاه و اینا اول نشون میدادن که مسئله طرح میشد که موضوعمون چیه. بر اساس اون مسئله که طرح میشد اون وقت اونا میامدن اظهار نظر میکردن. اون طرفش اون فیلم های بلندتر که مثلا فیلم فرار رو آقای محمد علی کشاورز اون زمان بازی کرد که من یادمه که موضوع فیلم مثلا این بود که پدره به پسرش میگه که اگه دیگه امتحان تو رد شی پاتو تو این خونه نذار، این برخورد. و خب پسر میره سر امتحانی چی بلد نیست، باید خونه فرار میکنه. حالا چه ماجراهایی براش پیش میاد و غیر و غیر. من چند تا از اینا رو که ساختم، اون خانم مدیر عامل خانم دکتر آصفی به من گفت سینایی تو دیگه خودت متخصص شدی، برو مطلب گیر بیار و برای ما بساز. که من اونجا چیز میکردم، میگفتم نامه هاتون رو به من بدید، من بر اساس اون نامه ها سناریو تنظیم میکنم. که یکیش تو ذهنم مونده همیشه هست. یکیش این بود که یه نامه بود که من عاشق فوتبالم، هر وقت میبینم ملت
فوتبال بازی میکنن اینا، من اصلا دیگه شیفته فوتبالم و غیره، ولی قصه دارم نمیتونم بازی کنم، برای اینکه من مجبورم چادر سرم کنم، خانواده‌ام چیزه، چون چادر سرم میکنم نمیتونم فوتبال بازی کنم. ببین این تضادایی که تو ذهن بچه‌ها بود. از اون فیلم‌ها من خیلی یاد گرفتم. بگیر اینو بنداز دور. حالا مخصوصا اینو با خودش میبره که مادره بگه به بچم نرسیدم. یه هفته هم جفت جوراب طول نمیکشه. عمدن همه چی رو پاره میکنه که منو حرص بده. حالا که دارم میفرستمش پیش مادرش دیگه لازم نیستم آخرین جنجال را بندازم. معلومه که صدای آدم در میاد. 6 ماه پدرمو در آورد کم بود. حالا هم میخوای به اسم نگهداری بچت از خرج خونه من به اون پتیاره خرجی بدی. مگه نگفتی خانم خیاطه؟ خب چشمش کور، بچه‌ش خرجشو بده. خیلی زود بعد از جدایی پدر مادرم چمدونمو بستن و منو به منزل مادرم فرستادن.